اگه میخوای واسه ولنتاین یه هدیه دستاز خوشگل به دوستت هدیه بدی، این ویدیو رو حتما ببین. بچه ببخشید من سرما خوردم، صدام گرفته، ولی گفتم که عقب نمونین چون ولنتاین نزدیکه و به نظرم این یه هدیه خیلی خوشگل میتونه واسه دوستتون باشه که دستازم هست، یعنی ارزشش خیلی بیشتره. اول از همه بچه ها میتونین مقوا یا کاغذ رنگی قرمز وردارین. البته من بهتون میگم که با کاغذ خیلی راحت تره، اما من چون میخواستم مقوا درست کنم مقوا رو انتخاب کردم. یه مستطیل 20 در 5 سانتی متر میبرین، پس فرقی نمیکنه که این کاغذ رنگی باشه یا مقوا. حالا مقوا هم هر جنسی بود فرقی نداره، فقط هرچی نازک‌تر باشه کار شما راحت‌تر انجام میشه. بعد از اینکه مقوای مستطیل شکل رو بریدیم، اول از همه از وسط تاش میکنید. بچه ها خیلی به جهت فلش هایی که من زدم توجه کنید. بعد به سمت راست، بعد کاغذ رو بر میگردونیم، عین همین تایی که این ور داریم اون ورم میزنیم. کاغذ رو باز میکنیم به سمتی که مثلثش رو به پایینه. خب میاین دوباره اونجایی که تا زده بودیم از به وسط مقوا تا میزنید. یه تای دیگه تو نیمه اول مقوا میزنید. این سمتش هم همون کار رو انجام میدید. حالا جایی که قرار ما متنمون رو بنویسیم تقریبا درست شده. مقوا رو باید برگردونیم اینجا. مقوا رو برمیگردونیم. حالا باید چیکار کنیم؟ باید بیایم گوشه های این مستطیله رو به شکل مثلثی تا بزنیم. یه ذره نقاشیم بده براتون بالا کشیدم. این برای اینه که ما فقط یه خط تا ایجاد کنیم بچه ها. ببین اگه کاغذ بود من با یک بار راحت انجام میدادم، ولی چون مقواست طول میکشه. از پشتیبانم هم داره پیغام میاد برام. مرسی آقای رحمانیان که همیشه هوای من رو دارید. خب این مثلث ها رو باز میکنید، از اون وسط به سمت داخل تا میکنید. دیگه فکر کنم واضح باشه اونی که تو تصویر نشون دادم. هر 4 طرف این کار رو انجام میدیم. بعد لبه ها رو به سمت بالا تا میکنیم. البته پایینی رو به سمت بالا، بالایی رو به سمت پایین. خب بعد برگردونیم دوباره مقوامونو. مقوا رو برمیگردونیم. حالا میخوایم قلبش رو ایجاد کنیم. اون مربع های گوشه ایجاد شده رو تا میزنیم که به مستطیل تبدیل بشه به سمت داخل. خب حالا برمیگردونیم. پایین یه مثلثی ایجاد میکنیم که پایین قلبمون میشه. در واقع نصف اون مستطیله باید تا بخوره بچه ها. گوشه های بالاییش هم 2 تا مثلث کوچولو تا میزنیم که اینجا کار سخت‌تر میشه چون که دیگه خیلی مقوامون کلفت شده. حالا باز اینجا خوبه، یه مرحله جلوتر که خیلی سخت‌تر وای میسته. ببین مقوا سخت‌تر هست اما هم دوومش بیشتره، هم به نظر من قشنگ‌تره. یه مثلث که اون بالا ایجاد شد، ما بر رأس مثلث رو بیایم دوباره تا بزنیم. من از یه جسم تیز استفاده کردم که بتونم تاهامو محکم‌تر بکنم که این تاهایی که زدم باز نشه. خب رأس مثلثم به سمت پایین یه مثلث کوچولو ایجاد کنیم، تا میزنیم که بالای قلبمون ایجاد بشه. الان برگردونم میبینیم که بله 2 تا نصف قلب شده. از وسط که یه تا داشت مقوای ما، دوباره از سمت راست و از سمت چپ یه تای دیگه میزنیم که قلبمون به هم دیگه بچسبه. اینجا اگه با مقوا کار میکنید حسابی باید خط تاهاتون رو محکم کنید با هر جسم تیزی که دم دستتونه. مثلا خط کشم این کار رو راحت میکنه. حالا باز میکنید وسطش رو، پیغامتون رو مینویسید برای ولنتاین با هر ماژیکی دوست داشتید. قسمت وسطش رو میتونید حتی کاغذ سفید بچسبونید و روی اون بنویسید. و حالا درست شد. اگه میخوای ببینی که من باکس ولنتاینم رو چجوری چیدم، حتما منتظر ویدیو بعدی باش.